بله. قتل چه اتفاق افتاده؟ اینجا دقیقا نمیتونم بگم، ولی احتمالاً 24 ساعت از مرگش میگذره. من با بازپرس صحبت کردم، جسد منتقل بشه به پزشکی قانونی. تا فردا ظهرم گزارش دقیقتو میخوام. ما دیگه کارمون تموم شده اینجا، میتونیم بریم. بفرمایید. اطاعت میشه قربان. جام سلام وطن خواه. بله قربان. آثار انگوش نمونه برداری بشه. چشم. گزارش دقیقتونم به من بدین. ادله و مدارک رو جمع آوری کنید. چشم. حتما انجام میشه. متشکرم. فهمیدم که اینجاست. میخواستم بهتون بگم ولی ترسیدم. پدر من پلیس رو فریب داده بود، یکی رو متهم قتل کرده بود. حماقت کردم، میخواستم نجاتش بدم ولی نتونستم. غیر از شما و اون پسره، حساب دارتون چه کسی از مخفیگاه آقای شایگان باخبر بود؟ هیچ کس جناب سرگرد. این خونه متعلق به کیه؟ نمیدونم، من صاحبشو نمیشناسم، ولی احتمالا فرزاد براش اجاره کرده. پس فعلا متهمونه. سخت، اما قتل اقرار نمی کنم.
متاسفم، واقعا متاسفم. آمار ثابت کرده که در طول این سالها در ایام ماه مبارک جرم و جنایت به حد اقل خودش میرسه. مرد پدرتون یه استثناست، یه استثنا بود، اما میتونست تو این پرونده خونی به زمین ریخته نشه. اما شد. بیتوجهی کردید خانم، بیتوجهی کردید. خدا من نمیخواستم اینجوری. شما به من اعتماد نکردید، شما با من همکاری نکردید. یه راه نجات وجود داشت ولی به من دروغ گفتید، دروغ گفتید. هر دوتون، هم تو همون پسره، هر دوتون از محل اختفای شایگان خبر داشتید. باور کنید جناب. باور نمیکنم، من دیگه باور نمیکنم خانم، هیچ وقت باور نمیکنم. از حالا شما یه مجرمید، امشب به طور موقت اینجا بازداشتید، بازداشتید تا فردا قانون درباره تون حکم بکنه. البته اگر سند و یا زامن بیارید به طور موقت امشب میتونید برید خونه. البته من خودم با پاسپورت کشیش صحبت میکنم. بذاری من فرزادو ببینم، بذاری من باش حرف بزنم، به من نمیتونه دروغ بگه. وادارش میکنم حقیقتو بگه. خواهش میکنم جناب سرگرد، خواهش میکنم، قسمتون میدم تو رو خدا اجازه بده. به من اعتماد نکردید، به من اعتماد نکردید، اعتماد نکردید خانم. نمیخوای به من بگی چی شده؟ چرا داری این کار میکنی؟ منم اگه جای تو بودم کسی رو که وعده ازدواج با دخترش رو بهم داد و بعدم به عروسک نخی بازیم داد و زد زیر همه چیز رو میکشتم. ولی من این کار رو نکردم. میدونی که بهت دروغ گفت، نگفت، بازیت داد نداد. تو یکی دیگه از دروغ و دغل حرف نزن که خودت سر تا پا دروغ و دغلی. الان وقت این حرفا نیست. ببینم اینا جای پنجه‌های بابای من نیست روی گردنه. چرا؟ هست. ولی من نکشتمش. الان به جایی که بشینی اینجا و سعی کنی از زبون من حرف بکشی باشه برو بیرون. باشه برو بیرون. فکر کنم کار خودشه جناب سرکرد. دیشب اومد دم خونم، حالش خیلی بد بود، با پدرم درگیر شده بود، جاش هنوز روی گردنشه. مام اون علامت رو دیدیم، فرستادیم برای آزمایش. جناب سرکرد حالا اجازه میدین یه تلفن بزنم؟ ساتون کیایی؟ قربان این خانم میتونی یه تلفن بزنه. الو. سلام حاج آقا، منم شایگان هستیم. علیکم سلام، کجایی؟ کلانتری؟
کلانتری چرا؟ من باز داشتم. باز داشت؟ به چه جرمی؟ کمکم کنید آجا. آخه چی شده؟ به چه جرمی شما رو گرفتن؟ پدرم کشته شده. یعنی چه؟ چطور؟ کجا؟ کی این کارو کرده؟ داستانش مفصله آقا. خیلی خوب، خیلی خوب. حالا گریه نکن، گریه نکن. گریه نکن ببینم. میگم بعد یه وثیقه باشه تا امشب من. سند؟ سند میخوای؟ باشه باشه. حتما حتما میارم، میارم. شما کدوم کلانتری کجایی الان؟ پیش سرگرد ملک پور. آها، سرگرد ملک پور. باشه باشه، میام. نگران نباش، قصه نخور، گریه نکن، من الان میرسم. اصلا نگران نباش یا الان میرسم. قدسی، کارت دارم، یه کار مهم پیش اومده. چشه بچم؟ کارتو بگو. سند خونه رو میخوام. میدونم امروز از محضر گرفتی، زود بهت برمیگردونم، فقط امشب لازمش دارم. باید ضامن کسی بشم، ازم خواسته، نمیخوام روش زمین بندازم. کیه که این وقت شب کارش به تو افتاده؟ آشناس. حق ندارم بدونم اسمش چیه؟ خیلی خوب، میرم از یکی از رفقام میگیرم. خب گفتم اسمشو بگو تو برات بیارم. شایگان به قتل رسیده. دخترش به پلیس خبر داده، پلیس بهش مشکوک شده. سند میخوام تو آزادش کنم. صبر کن. خدا بهت رحم کنه یونس. برو ببینم تا کجای این بیراهه میری. شده جناب سرگرد، کی این کارو کرده؟ چه اتفاقی افتاد؟ اینقدر مضطرب نباشید آقای فتویی، بفرمایید بنشینید. بله بله، چشم چشم. دختره بیچاره این همه عذاب و سختی. بنا به وظیفه مایلم یه چیزهایی رو خدمتتون عرض کنم. بله بله، گوشم با شماست. من حقیقتا یکی خوردم. آخه مقصر کیه؟ کی این کارو کرده؟ شما بهتر میدونید. فعلا در مرحله اولیه تحقیقاتیم. البته مظنون اصلی بازداشته. شما اون حسابدار شرکت رو میشناسید؟ البته. چطور ممکنه نشناسم؟ بله، خیلی به خانواده اینا نزدیک بود. بله بله بله، به دخترش هم علاقمند بود.
شما یه چیز میگفتید، چی گفتید؟ آقای شایگان کجا بوده؟ چی شده؟ خودشو مخفی کرده بوده یه جای اطراف تهران. دختر بیچاره تنها بود، تنها تر شد. جناب فتوحی، همین دختر بیچاره در این جنایت مقصره. جدی بگید، پرهیز کنید از این طور دعواها و پرونده ها. شما مرد با آبرویی هستید. این آبرو از شرکت تو همین دعواها و مشاجره ها به دست اومده عزیز من. کمک کردن به دیگران موقع درموندگی وظیفه هر انسانیه. شما خودتون با این معنا بیشتر آشنا هستید که. درسته، اما این بار گول خوردید جناب فتوحی. من؟ گول کی؟ دختر شایگان طبق اعتراف خودش با نقشه پدرش به شما نزدیک شده. نه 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 نه، من باور نمیکنم. ابدا من باور نمیکنم. به قصد گرفتن انتقام از شما. انتقام از چی؟ از کی؟ من که پدر کشتگی با این خانواده نداشتم. هرچی بوده تلقینات پدرش بوده. الان کجاست؟ من میخوام ببینمش. سند رو بردم. با وجود همه این حرفا بازم میخواین ضمانتشو بکنید؟ آره. اون اینجاست؟ میخوام ببینمش، میخوام باهاش حرف بزنم. ببین این ساعت کافیه، میخوام باهاش حرف بزنم. آروم باش دختر جون، آروم باش. همه چی تموم شد. من به همه چیز اعتراف کردم و خودم رو خلاص. حالا هر تنبیه رو قبول میکنم. شما هم منو ببخشید. سرگرد ملک پور چیزی به شما نگفت؟ چرا چرا؟ من همه چیز رو اعتراف کردم، چیزی نگفت به شما. چرا؟ همه رو شنیدم، خوندم. خب چیزی نمیگین؟ در چه مورد؟ در مورد پدرم، در مورد نقشه هایی که کشیده بود، کلک هایی که چیده بود، ضربه هایی که من ناخواسته به زندگی شما زدم. به اون چه میخواستی رسیدی؟ نرسیدی؟ واقعا به هدفت رسیدی؟ چرا آزادم کردی؟ چرا وقتی همه چیزو شنیدی کمکم کردی؟ از سرکرد ملک پور خواستم اول حقیقتو به شما بگه. چرا وقتی همه چیزو شنیدین برام سند گرو گذاشتین؟ وقتی شنیدین پدرم چقدر میخواست شما رو آزار و اذیت کنن، چرا برام سند گرو گذاشتین؟ اون چه تو در حق من کردی جفا نبود دختر. فهمش دشواره، گفتنش دشوارتر. یوسفو برادراش انداختن تو چاه، سر از بارگاه در آورد. البته نه من یوسفم نه تو برادراش، ولی حکمتی هست تو کار این دنیا دختر جون، حکمتی هست. پدر به پسر عیاشش گفت هر وقت دنیا بهت سخت گرفت و به آخر خط رسیدی، این طناب رو بنداز به سقف این خونه خرابه و خودتو خلاص کن. پسر حلقاویز به سقف خونه پدری افتاد پایین و شر ریخت سرش صد سکه که پدرش برای روز مبادا اون بالا جاسازی کرده.
من نمیفهمم شما چی میگید. هیچی بگذاری امشب اگه میتونی برو خونه یه فامیلی کسی، یا تلفن کن مادر بزرگت بیاد. با این حال روزی که داری صلاح نیست تنها خونه بمونی. باور کنید من نمیخواستم اذیتتون کنم، نمیخواستم بهتون ضربه بزنم. فکر کردم اگه اون شرایطو میگم خودتون از پسش بر نمیاد. بگذر بگذر دیگه، تمومش کن دیگه، فراموشش کن. بگذر دختر بگذر. آروم دختر. فکر مراسم مناسبی برای پدرت باش، نگران مخارجش هم نباش. شما خیلی بزرگ فرید. هر کاری هر وقت و ساعت داشتی به هم خبر بده، تلفن کن. چشمت من نمیای تو؟ نه باید برگردم. الو، سلام دختر جون. الان پسر من بی جرم و بی هیچی تو زندانه. خدا رحمت کنه پدرتو. پسر من چون پدر نداشت به بابای تو یه جوری علاقه بسته بود. امید داشت یه روزی دستتو بگیره و ببره تو خونه. خونه که نداره، بخره و ببرد. بابای تو با وعده وعید دل پسر ساده منو برده بود. خودت هم که معلومه، هم خوشگلی هم زرنگ.
فرزا خیلی از تو به من میگفت. من و پسرم خیلی با هم حرف میزدیم. تو رو خیلی دوست داشت. ولی انگار شما بهش یه چیزی رو نگفتی که دوستش نداری. کلکه. بابا توی سینا چیه بابا جان جانم چیه چته چرا تو این هوا پتو به خودت پیچیدی بابا جان سردم مریضم خواهم نیبر بیا بابا بی اینجا داغی بابا سردمه از تو یخ کردم چیزیم نیست خوب میشم تو چت شده این چند روزه ها؟ تو که سرت به کار خودت بود جایی نرفتی سرمو بخوری چیز ناجوری نخوردی بابا نه هیچی آقا جون بابا چی شده اینجوری یهو ناغافل ها؟ آقا جون جانم بابا حرفی داری بابا؟ بگو اگه چیزی میخوای بگی بگو ببخشید خانم شما هستی شایگان هستی؟ بله شما من مادر فرزاد سعیدی هستم اومدم بهتون بگم که فرزاد من بیگناهه حالا شما داغ دارید و میدونم که شما بهتش به تسلا دارید ولی من مادرم جای بچه من که اینجا نیست خانم اینجا این هست بفهم داخل بفهم شنیدین که چی گفتم بفرمایید بریم اونجا شما این حرفا رو باید به افسر پرونده بگید خانم فرزاد من به شما و خانواده شما که بد نکرده کرده نه خیر ولی بعد یه دفعه تلافیشو در آورد چون همه حسابش غلط از آب در اومد این که اینه بابای شما که بدتر از این نمیکرد محالود بچه من دست به آدم کشی بزنه چرا خانم دعوا کردن و خیلی اتفاقی اینجوری شده شما هم بهتره بذارید دادگاه معلوم کنه قضیه چیه ببخشید من باید برم من که همه چیزو نوشتم جناب سرگرد میخوام کمکت کنم پسر بنویس چیو؟
حقیقت رو. ببین پسر جون، تو هیچ نقشه قبلی برای کشتن شایگان نداشتی. این اتفاقی بوده. تو عصبانی میشی؟ درسته. آزمایشات تو پشت ناخن نشون میده که حتی گردنشو گرفتی. آثار دست اون روی گردن تو و دکمه پیرهنت، اینا چیزایی نیست که قابل انکار باشه. به هر حال مشاجره سختی داشتین و با هم گلاویز شدین. قتل غیر عمد درست‌ترین جرم توه. ولی باور کنین جناب سرگرد، کار من نیست. من نکشتمش، آخه دلیلی نداشت. چرا؟ اتفاقا دلایل محکمی وجود داشته. بهرام شایگان تو رو بازی داده، بهت دروغ گفته، وعده وعیدهای سرخرمنی رو بهت داده. پسر حقیقت رو بگو، من میخوام بهت کمک کنم. در ضمن یک چیزی رو تا حالا به من نگفتی. چرا مرحوم شایگان تا این اندازه تو رو عصبانی کرده بود؟ به دخترش گفته بود به فتوحی پیر نزدیک بشه. خب بهش دستور داده بود تا مرز ازدواج با اون پیر مرد جلو بره. دخترش چی؟ پذیرفته بود؟ میگفت پذیرفته. به خاطر همین تهدیدش کردم، براش خط و نشون کشیدم، گفتم میام همه چی به شما میگم. بعد فکر کردم به فتوحی بگم. میدونست پامو از اون خونه بذارم بیرون، کاری که گفتم میکنم. به هر حال اون جلوی تو رو گرفت. من با هم گفتم جناب سر. میدونم، بازم بگو. من میخوام بهت کمک کنم. بچه به من اعتماد کن. کاش الان پدرم زنده بود.